چون خونی که تو این رگه تو رگ منم هست. اگه اینجوری نیست حتما خودش نمیخواد. بالاخره یکیش برادرمه، یکیش هم پدرم. پیداش کردم. دخترت این وسط چی میگه؟ یه چیزی بپرسم راستشو میگی؟ هر چی بدی دیدی حلالم کنم. هر چی داشته باشه من خریدارم. از انبارتون در آورده بودن چی بود؟ مرد حسابی این چه کاریه؟ این برای همه ما بهتره. دوست این شخصی مردم چوب زدن. تو اگه خیلی راست میگی برو بچه‌ت جمع کن. اون عزیزا دور منو خط بکش. میگه دخترمو میخوای باشه با خانوادت بیا با پدره. یه چیزایی شنیدم که خدا کنه راست نباشه. خدا کنه ترسیده باشه.